بهار آمد و جان خسته را جانانه بیدار کرد. نسیم صبح دل پژمرده را سرشار اسرار کرد. ز هر سو عطر گل پیچید در آغوش خاموش دشت. زمین با خنده باران لباس سبز بر تن کرد. شکوفه بر لب هر شاخه تبسموار می‌رقصد. درخت از شوق دیدار سحر سجاده را وا کرد. بنفشه سر به زیر افکند از شرم نگاه صبح، ولی نرگس به چشم خویش صدافسون نمایان کرد. گل سرخ از میان باغ چو عاشق ترین دلها زخم خار زمان را با سکوت خویش درمان کرد. چمن با قطره های شبنم روشن وضو می ساخت و قمری بر سر بید جوان ذکر محبت وا کرد. به هر برگ درختی آیه از لطف حق جاری است. خدا را می توان در خنده یک غنچه هم احساس کرد. بهار آمد که یادم داد دنیا خانه ماندن نیست. بهار آمد که یادم دهد دنیا خانه ماندن نیست، که هر سبزه پس از رویش رهی برگشت پیدا کرد. گل امروز است و فردا خاک خاموشی است در راهش، ولی در عطر او رازی است که مرگش را معنا کرد. نسیم از لابلای شاخه ها آرام می گفتا که آیا عاشق هرگز از طوفان تقدیرش شکایت کرد؟ پرستو از سفر برگشت با پیغام آزادی و خورشید از فراز کوه شب را باز رسوا کرد. دلم در کوچه باغ صبح دنبال خدا می گشت. میان سبزه ها گوی کسی آوازی یا الله کرد. چه زیبا می شود دنیا اگر دل باغ ایمان شد، اگر انسان بجای کینه لبریز از مدارا کرد. به گل گفتم چرا این گونه کوتاه است عمر حسنت؟ تبسم کرد و گفتا عشق باید بی توقع بود. به باران گفتم ای مهمان پاک آسمان دور، چگونه می توان این گونه بی منت سخاوت کرد؟ به من آموخت اگر خواهی بمانی سبز در دنیا، بباید مثل گل با عطر خود بی نام خدمت کرد. بهار آری فقط فصلی شگوفه نیست، بیداری است زمان بازگشتی روح هنگام طهارت کرد. خوشا آن دل که در هر برگ روی دوست را بیند، خوشا آن چشم که با اشکی محبت دیده را تر کرد. طبیعت دفتر سبزی خداوند است ای انسان، بخوان این آیه ها را پیش از آن که باد آخر کرد.